امروز میخوام دوره جامع، کامل و البته رایگان فیتنسگام رو بهتون معرفی کنم. خیلی از ما وقتی میخوایم کاری رو شروع بکنیم دوست داریم یه نقشه راه داشته باشیم. دوست داریم بدونیم قراره چه کارهایی انجام بدیم تا به هدفمون برسیم. اگه قرار لایف استایلمو عوض کنم میخوام بدونم چه کارهایی باید انجام بدم. میخوام بدونم قراره از اینجا به کجا برسم. اگه قراره به تناسب اندام برسم میخوام یه نقشه راه داشته باشم. امروز میخوام دوره جامع، کامل و البته رایگان فیتنسگام رو بهتون معرفی کنم. قراره تو این دوره بتره کنیم. میخوام کل مسئله تناسب اندام و راه رسیدن به تناسب اندام رو تو این دوره با شما گام به گام مرور بکنم. اگر تو هم نمیدونی از کجا باید شروع کنی و چه کار باید بکنی، این دوره برای تو یه نقشه گنجه که بدونی چه کار میخوای بکنی و چطور پاتو توی مسیر تناسب اندام قرار بدی. تو این دوره 10 گام برای رسیدن به تناسب اندام بهتون معرفی میکنم و توی 10 ویدئوی آینده همراه شما خواهم بود تا با هم دیگه قدم به قدم به تناسب اندام برسیم. اگه میخوای زودتر به تناسب اندام برسی تو این دوره با من همراه شو. راستی تا یادم نرفته اینو بهتون بگم که در طول این دوره من همراه شما هستم، کنارتونم. هر سوالی داشته باشین در طول دوره میتونین کامنت کنین و مطمئن باشین که جوابشو حتما میگیرین. و اگر نیاز به مشاوره رایگان داشتی میتونی به طور مستقیم با خود من در ارتباط باشی و به تلگرام یا واتساپ من که آیدیشو این زیر قرار دادم میتونی پیام بدی. سلام، من عباس ملکزاده، اینجا ایستگاه فیتنس. خوش اومدین به دوره فیتنسگام. خب اولین قدم برای شروع رسیدن به تناسب اندام تعیین هدف. یعنی شما هر کاری رو که میخواین شروع بکنیم باید اول هدفتون مشخص باشه. مثلا تو به من میگی که من میخوام ماشین بخرم. خب این هدف کلی شماست که من میخوام ماشین بخرم. حالا باید برای این کار مثلا صبح از خواب پاشی بری مثلا توی سایت ثبت نام کنی یا مثلا بری تو بازار. این میشه کارهای ریزی که باید انجام بدی، هدفهای کوچک. پس برای هدف بزرگمون اول باید بدونیم کاری که میخوایم بکنیم تا چه اندازه اهمیت داره. یعنی وقتی که ما یه هدف بزرگی تعیین میکنیم اول باید اهمیتش رو درک بکنیم که دنبالش بدویم. اهمیت تناسب اندام چیه؟ اهمیت فیتنس چیه؟ اولین ویدئویی که توی این کانال آپلود کردیم راجع به همین موضوع بود. توی این ویدیو میتونید مفصل ببینید که تناسب اندام چه اهمیتی داره. تناسب اندام اونقدری مهمه که ظاهر خوب که خیلی همون دنبال فقط همون ظاهر خوبیم، فقط ارزش افزوده این تناسب اندامه. اینکه شما یک فرد قوی‌تر، سالم‌تر و زیباتر باشین قطعا از شما یه انسان خیلی بهتر میسازه و به کمک لایف استایل درست، به کمک فیتنس میتونین اون انسان بهتر باشین. شما فکر کنین که یه فردی هستین که اصلا به موضوع تناسب اندام اهمیت نمیدین، هیچ رژیم خاصی نداری، اصلا کلا تو زندگیت ورزش نمیکنی، قطعا تو میانه های عمرت حتی زودتر به یه سری دردا و یه سری مشکلاتی گرفتار میشی. آی زانوم درد میکنه، آی کمرم درد میکنه. قطعا این مشکلات با وجود لایف استایل صحیح خیلی کمتر میشن. پس از شر درداتون تا حد زیادی ممکنه خلاص بشین، پیشگیری بکنین از خیلی مشکلاتی که ممکنه براتون پیش بیاد. کیفیت زندگی بالاتر داشتن به واسطه آمادگی جسمانی بالاتر، اینکه توی اجتماع یه فرد مفیدتر باشین، کاراتون رو بهتر انجام بدین، اینکه همیشه خسته باشین، خموده باشین، وظایفتون رو نتونین انجام بدین، توی اجتماع از شما یه وجهه خیلی پایینتری رو میسازه. پس شما با تناسب اندام به طور کلی میتونین یه فرد خیلی بهتر باشین، یه فرد قوی‌تر، مفیدتر، البته برای خودتون دردمند نبودن و مقبولیت بیشتر اجتماعی. پس تناسب اندام مقوله مهمیه، بهش اهمیت بدین. وقتی که میخواین هدف گذاری بکنید و هدف بزرگتون اینه که من میخوام به تناسب اندام برسم، اهمیتش هم بدونید. حالا هدف گذاری رو توضیح بدیم. هدف گذاری خیلی مهمه. یعنی یه زمانی هستش که ما به یه چیزی فقط فکر میکنیم، حالت رویا داره. یه زمانی هست خیلی ها اون چیزی که رویاشون بوده رو به واقعیت تبدیل میکنن.
فاصله بین این رویا و این واقعیت همین هدف گذاریه. هدف گذاشتن و عمل کردن به هدف ها. خب هدف کلی داشتن، هدف کلی من اینه که به تناسب اندام برسم. هدف رو یه مقدار ریزتر کنید تا بدونیم چه کار میخوایم بکنیم. خب من برای اینکه به تناسب اندام برسم هدف ریزتر است. بایستی چربی تنم رو کمتر کنم، یه مقدار باید لاغرتر بشم. مثلا حالا یه کسی دیگه هم هست میگه من باید یه مقدار پرتر بشم. همه جورش هست. پس هدف رو ریزتر کنی، یه مقدار خوردش کنی. خب حالا برای اینکه چربی تنمو کم کنم بایستی برنامه غذاییمو درست بکنم، بایستی شرایط کسر کالری رو ایجاد بکنم. پس نیازمند یک رژیم صحیح هستم، یک رژیم سالم هستم. حالا که رژیممو تعیین کردم باز میتونم هدفمو ریزتر بکنم که این ریزتر کردن هدف باعث میشه ما توی مسیر بمونیم. یعنی شما میای یه هدف گذاری کلی میکنی، بعد هدفتو ریزتر میکنی، میرسی به جایی که هدف گذاری هفتگی برای خودت قرار میدی. این هدف گذاری هفتگی مثل همون کسیه که میخواد یه مسیر رو بره، تو طول مسیر مثلا برای خودش جایزه گذاشته، هر 10 قدمی که میره مثلا یه هویج برمی‌داره. این باعث میشه که انگیزش بیشتر باشه و مسیر رو ادامه بده. هدف گذاری هفتگی من اینه که آقا من هفته به هفته، مثلا این هفته هدفم اینه که 1% از درصد چربی بدنم کم کنم. چربی بدنم اگر 36%، آخر این هفته میخوام بشه 35%، نه 35.5%. یک گام رو به جلو باشه. هفته بعد بشه 34%، هفته بعدش بشه 33%. این هفته میخوام 800 گرم کم کنم، این هفته بعد میخوام 800. پس هدف گذاری ریزتر کردنش به شما کمک میکنه که توی مسیرتون بمونید. هدف گذاری کلید این داستانه. باید هدفتون کاملا مشخص باشه، هفته به هفته چه کار میخوایم بکنیم. اما این یه نکته داره. نکتهش اینه که شما ممکنه با این روش هدف گذاری دل سرد بشید. نباید اینطوری باشه، حواستون باشه. ما قبلا توی ویدیوهای اول کانال گفتیم که نمودار پیشرفت بدن، این که شما چطور باید بدنتون رو چک بکنید، خیلی مهمه. چون نمودار پیشرفت بدن یه نمودار خطی نیست که من هر هفته مثلا 800 گرم کم بکنم، حالا یه هفته که مثلا استاپ کردم کم نکردم، این باعث بشه من دل سرد بشم. اگه شما دیدگاهتون اینجوری باشه که نمودار پیشرفت بدن خطیه، به این شکل دل سرد میشین. اما اگر بدونید که نمودار پیشرفت بدن سینوسیه و شما گاهی پیشرفت دارین، گاهی ثابتین، گاهی حتی ممکن یه قدم عقب برین، باز بیشتر جلو برین، اگر اینو بدونین دل سرد شدن دیگه تو کارتون نمیافت. پس یادتون باشه نمودار پیشرفت ما سینوسیه و بر اساس این توقعاتتون رو درست تنظیم بکنید که آقا من قرار نیست هر هفته اون هدفی که تعیین کردم و حتما بهش برسم، یه وقتایی ممکنه کمتر از اون بهش برسم. تا اینجا خلاصش چی شد؟ اهمیت هدفتون رو بدونید، هدف گذاری کلی، هدف‌ها رو ریز کنید و هدف گذاری‌های ریز رو بدون توقع پیش برید. همه چیز رو انجام بدین با علاقه و اشتیاق زیاد و دیگه نتیجه رو به بدنتون واگذار کنید. مطمئن باشین اگر پلن شما درست باشه و توی مسیرتون تداوم داشته باشین، حتماً به هدفتون میرسین. یه نکته هم بگم برای اونایی که یه مقدار عجولن. اولا اینکه تناسب اندام عجله بر نمیداره. اصلا این حرفا رو باور نکن که تناسب اندام در 20 روز، تناسب اندام در 10 روز. تعریفت از تناسب اندام چیه؟ برای کی تو 20 روز؟ یعنی برای اونی هم که 400 کیلوه تو 20 روز قراره به تناسب اندام برسه؟ پس وضعیت اولیه فرد مهمه، همه شرایط مهمه و این نسخه های عمومی رو دادن کار درستی نیست. اینا فقط برای دون پاشیدن و جذب کردن بیشتره. حواستون باشه گول اینا رو نخورین. شما قراره گام به گام نسبت به قبل خودتون بهتر باشین. فقط همین. و اگر فقط همین انجام بشه در دراز مدت ببینین چی میشه. شما این هفته با هفته پیش تفاوت داری، ماه آینده با این ماه تفاوت داری، پیشرفت کردی، سال آینده چه بدنی داری اگر تو این مسیر بمونی. پس اون چیزی که مهمه اینه که شما نسبت به گذشته خودتون بهتر میشین و شما با گذشته خودتون در رقابت هستین. این یادتون باشه. یه نکته دیگه هم برای این که حالا که اهمیت تداوم رو بهش پی بردین، یه نکته دیگه هم بگم. تداوم اصلا به این معنی نیست که شما همیشه 100% روی رژیم باشی، همیشه
تمرینات منظم انجام بشه، همیشه یه چیزی میاد این نظم شما رو به هم میزنه و این هست، این بخشی از برنامه است. من یادم یه بار یه شاگردی داشتم، این اگر یک وعدش مثلا 200 گرم فیله مرغ داشت، اگر میشد 150 گرم کلا رژیمو میذاش کنار. اینجوری نباشین، همیشه همه چیز 100% اونی که میخواین نیست. حتی اگر شده 70% خودتون رو برنامه‌تون نگه دارین، 60% نگه دارین، ولی کامل از برنامه‌تون خارج نشین. اگه هم کامل از برنامه‌تون خارج شدین، شدیداً تاکید میکنم سریعا دوباره استارت بزن. اگه یه روز طبق برنامه نبودی، دوباره روز دوم استارت بزن. اگه 2 روز طبق برنامه نبودی، روز سوم از دست نده، دوباره استارت بزن. تداوم به معنی همیشه 100% بودن نیست. تداوم یعنی مدام شروع کردن و شما توی این مسیر، توی این فیتنسگامی که ما میخوایم با هم پیش بریم، باید یادتون باشه که فرصت اینو دارین که هر روز دوباره از اول شروع بکنید. اگر اینجوری باشه و دیدگاهتون به این شکل در بیاد، الان ذهنیت شما آماده است برای مسائل فنی که توی ویدیوهای آینده راجع به مسائل فنی توضیح میدیم و گام با گام پوینت های عملی رو بهتون میدیم که چه کار باید بکنید. پس در وهله اول ذهنیتتون رو درست بسازید تا بر اساس اون بتونید بدنتون رو درست بسازید. البته توی این ویدیو راجع به بحث تداوم مفصل صحبت کردیم. بد نیست یه نگاهی بهش بندازین اول دوره‌ای، یه نگاه بهش بکنین، خیلی بهتون کمک میکنه که توی مسیرتون بمونید. دوستان عزیزم، تهیه این دوره برای ما هم از نظر مالی هم از نظر زمانی هزینه داشته. پس خواهش میکنم از ما حمایت بکنین و اگر کسی رو میشناسین که این دوره به دردش میخوره یا هدف تناسب اندام داره، حتما بهش معرفی بکنین. این ویدیو رو لایک کنین، برای ما کامنت بذارین، همراه ما باشین تا با هم اتفاقای خوبی رو رقم بزنیم. تا گام بعدی در پناه ورزش سالم و تندرست باشین.